بسم الله الرحمن الرحیم. خوش آمدید به سلسله ویدیوهای فارماکولوژی کلینیکی. ویدیوی بخش سیستم تنفسی. در درس امروز ما شماره COPD، الرژیک ریهینایتیس، سرفه، دواهای موکولایتیک و همچنان ریسپیراتوری استیمولانتس صحبت میکنیم. اول COPD را یک قسمتش در ویدیوی قبلی هم ما شما اشاره کردیم که متشکل از امفیزیما و کرونیک برانشایتیس است، یعنی یک التهابی از برونکاسا است که در اونجا هم برونکاسا کانستریکت و اسپازم کردن، هم مخاط بسیار زیاد افراز میشه و این تقریبا مشابه با اسما است، اما فرقش در این است که در اسما یک حالت ریورسیبل است، یعنی قابل برگشت است. وقتی که شما در مو تماس آلرژن قرار نگیرین اسما وجود نداره. اما COPD یک مرض irreversible است و همیشه وجود داره و اکثر اوقات بین کسایی که مردهای بالاتر از 60 سال و همچنان کسایی که سیگرت میکشن بسیار دیده میشه و یک مرض irreversible است. فقط شما تداوی میکنین، اعراض مریض کاهش میدین. تداویش مشابه به مریض های استماتیک است. اول شما چون برونکاسا کانستریکت و اسپازم کردن، برونکو دایلیتور ضرورت دارین که توسط دواهای بیتا اگونیست و ام بلاکر ما شما میتونیم برونکاسا را دایلیت بسازیم. همچنان چون یک پروسه التهابی است، ما شما به دواهای کورتیکوستروید ضرورت داریم تا اینکه التهاب کاهش بدیم. و باز هم اگر یک مریض با این دواها جواب نمیده، شما میتونین که از فاسفودایستریز 4 انهیبیتورها استفاده کنین. شما باید دارین که فاسفودایستریز انزایمی است که سیکلیک ایمپی را تجزیه میکنه به AMP، یعنی سویه سیکلیک ایمپی را کاهش میده. وقتی که سویه سیکلیک ایمپی در حجره کاهش پیدا کرد، حجرات عضلات ملسا کانستریکت یا تقلص میکنن، در نتیجه برونکاس تقبض میکنن. اما اگر شما انزایم فاسفودایستریز توسط دوای روفلومیلاست بلاک کنین، در نتیجه سیکلیک ایمپی کم نمیشه بلکه زیاد باقی میمانه در حجرات و حجرات عضلات ملسا ریلکس میشن، برونکاسا دایلیت میشن. پس در کل تداوی COPD روی همین 3 فاکتور بستگی داره. میایم روی الرژیک ریهینایتیس صحبت میکنیم که ما شما را به نام ریزش موسمی هم بشناسیم یا میگیم حساسیت، که اکثرا ناشی از تغییر موسم هوا، بخصوص در فصل بهار و فصل خزان هوا دفعتا تغییر میکنه. اکثر کسا با می هوا الرژیک هستند و حساسیت پیدا میکنن. چندین راه تداوی از وجود داره. اکثر کسا با تنها گرفتن یک ماسک مشکلاتشان حل میشه، یعنی اکثرا یک ماسک تکه‌ای اگر بگیرن، چون همون ماسک هوا را مرطوب میسازه و شخصی که هوا را تنفس میکنه برش الرژن نمی باشه، همین الرژیک ریهینایتیس برطرف میشه برش. یا اینکه بعضی کسا واکسین میگیرن، واکسین های 6 ماهه حساسیت موسمی وجود داره که وقت اونا را بگیرن با مدت 6 ماه در وجودشان آنتی بادی وجود می داشته باشه و همین حساسیت با وجود نمیاد. و بعضی کسا دوا میگیرن که دواهای چگونه بوده میتونن. اول آنتی هیستامین ها، دواهای آنتی هیستامین که ما شما مطالعه کردیم، 2 جنریشن بود، فرست جنریشن و سکند جنریشن، که اگر میخواستین میشه با ویدیوهای قبلی مراجعه کنین و دواهای آنتی هیستامین مکمل مرور کنین. آنتی هیستامین چی مفیدیت داره در الرژیک ریهینایتیس؟ شما میفهمین وقتی که یک عامل حساسیتی یا عکس العمل التهابی به وجود میاد، اولین شخصی که او را به وجود میاره یا اولین فاکتوری که او را به وجود میاره هیستامین است، که هیستامین در حجرات ماسل وجود می داشته باشه. وقتی که می الرژن داخل سیستم تنفسی میشه، حجرات ماسل تنبیه میشن و هیستامین افراز میکنن. همین هیستامین است که باعث افزایش پرمیبیلیتی میشه، افزایش تولید مخاط میشه، باعث تقبض قصبات میشه و همچنان باعث افزایش جریان خون توسط عملیه وازودایلیشن میشه، که همین حالت ها در الرژیک ریهینایتیس دیده میشه. اعراض الرژیک ریهینایتیس چی است؟ نفس تنگی است، چون برونکاس هایشان کانستریکت میکنن. رینینوس است یا افرازات بینی است بسیار زیاد، چون همو مخاط بسیار زیاد افراز میشه در مقابل همین الرژن، که اینا را ما شما توسط دواهای آنتی هیستامین جلوگیری کرده میتونیم. بعضی کسا کورتیکوستروید میگیرن، مثلا کسایی که حساسیت دارن برشان دکتر صاحبا بعضا پیشنهاد میکنن که 2 ماه یک بار یا 3 ماه یک بار یک ذره از کورتیکوستروید بگیرن، که همین چون التهاب ناحیه میکنه الرژیک ریهینایتیس در نزدشان با وجود نمیاد. اما شما میفهمین عوارض جانبی کورتیکوستروید زیاد است. مثلا شخص دیابتیک اگر کورتیکوستروید بگیره، هایپرگلایسیمی شدید نزدش با وجود میاد، مثلا باعث اوستیوپوروسیس میشه یا پوکی استخوان میشه. با دلیل استفاده از کورتیکوستروید وقت پیشنهاد نمیشه. دوای دیگه ما شما الفا ادرنرژیک اگونیست است که ما شما در بخش سیستم اتونوم هم مطالعه کردیم. دوایش فینایل افرین است که در اکثریت دواهای به خاطر کولد مدیکیشن که می باشن
در اونا این ترکیب وجود می داشته باشه که یک نزل دیکانجستنت است، یعنی باعث خشکی بینی میشه. اما افرازات بینی که وجود می داشته باشه او را خشک می سازه. و کدام میکانیزمش قسمی است که وقتی امی آلرژیک رینایتیس با وجود میاد، ما شما گفتیم هیستامین اویه را دایلیت می سازه. وقتی که امی اویه دایلیت ساخت در تولید مخاط بسیار زیاد رول میگیرن و مخاط زیاد تولید میشه. الفا ادرنرژیک چون میفهمین تنبیه کننده آخذه الفا است. وقتی که آخذه الفا تنبیه شود اویه کانستریکت میشه. اویه اگر کانستریکت کرد در نتیجه هم تولید مخاط کم میشه و باعث خشکی بینی میشه. کرومایلین دوای دیگه است که در بخش اسما ما و شما مطالعه کردیم. این دواها مستل پوش میکنن و اجازه نمیتن که هیستامین افراز کنه. یعنی یک شخصی که این دوا را به شکل وقایوی میگیره قبل از اینکه اعراض برش به وجود بیاد مفیدتر است، چون قبل از اینکه اعراض به وجود بیاد این شخص مستل هایش تمامش پنهان شدن و پوش شدن. وقتی که آلرژن داخل میاد میخواد که مستل را تنبیه کنه، مستل تنبیه نمیشه چون توسط همین دوا کرومایلین پوش شده و تنبیه نمیپذیرد و اگر تنبیه هم شود هیستامین افراز کردن نمیتونه. و در کل آلرژیک رینایتیس توسط همین 4 مکانیزم دوا تداوی میشه. مکانیزم های خوبترش هم است که از یک ماسک استفاده شود، بخصوص ماسک های تکه‌ای که هوا را مرطوب بسازن یا اینکه از واکسین هایش بعضی کسا استفاده میکنن. سرفه چی است؟ سرفه یک مکانیزم دفاعی عضویت است که امو فاکتورهای اجنبی که داخل عضویت شدن توسط همین سرفه خارج میشن. ما شما دو نوع سرفه داریم، یکی سرفه خشک، یکی هم سرفه مرطوب. سرفه مرطوب سرفه است که در افرازات وجود داره، اگزودات وجود داره، ترانزودات وجود داره و یا سایر پارتیکل های گاز وجود داره که را سرفه مرطوب میگن. یعنی فرض مثال یک باکتری داخل عضویت شده، در مقابل از یک عکس العمل وجود داشته، طبعا اگزودات، ترانزودات و همچنان ارتشای حجرات لیمفوسایت وجود داشته. امونا تبدیل میشن به شکل یک بلغم که ما شما رو به نام بلغم بشناسیم. وقتی اون سلفه میکنه امو بلغم بیرون میشه که در او هم حجرات التهابی وجود داره، هم اگزودات، هم ترانزودات و همچنان باکتریا ها. اما سرفه خشک سرفه است که در او هیچ چیز وجود نداره، فقط مرکز سرفه تنبیه میشه. و دکتر صاحب قسم پیشنهاد میکنن که سرفه مرطوب شما بگذارین که ادامه پیدا کنه، چون این به خود شخص مفید است. میفهمین که سرفه مرطوب امو اگزودات و امو چیزهای اجنبی که در طرق تنفسیش قرار دارن او را بیرون میکشه. فرض مثال شما یک برونکاس در نظر بگیرین، در این اندازه یک مخاط تشکیل کرده که باکتریا ها ترپ شدن یا همچنان ترانزودات یا اگزودات. اگر شما این توسط سرفه نگذارین که خارج شود، طبعا ایرویر آهسته آهسته بند میکنن چون زیاد شده میرن. اما اگر شما سرفه را اجازه بدین که ادامه پیدا کنه، اینا آهسته آهسته خارج میشن و امو ایروی شخص خوب میشن. اما شخص اگر سابقه جراحی داشته باشه، فرض مثال یک عملیات بطن انجام داده و بطنش چندین خیاطه برداشته، شما اگر سرفه را استاد نکنین، طبعا خیاطه ها مشکل پیدا میکنن یا رپچر میکنن یا امو زخمش دوباره باز میشه و او دلیل در او حالت شما باید سرفهش تداوی کنین با وجود از اینکه یک سرفه مرطوب میباشه. اما در حالت عادی به یک شخصی که سرفه مرطوب میداشته باشه شما دوا نمیدین. و درای کف شما همیشه باید تداوی کنین. چرا؟ چون این هم به شخص مشکل است، هم به شخص یعنی باعث اذیتش میشه. چون فرض مثال خواب میکنه، در خواب سرفه برش میاد، برش مزاحمت میکنه، یا وقت صحبت کردن برش سرفه پیدا میشه و این برش مزاحمت میکنه. پس این باید شما تداوی کنین. خب امی سرفه خشک چگونه با وجود میاد؟ شما قسم در نظر بگیرین که برونکاس هستن. در برونکاس ها یک قسمت وجود داره به نام کراف رسپتورها، یعنی رسپتورهایی هستند که سرفه را حسیت شخص میکنن. وقتی که یک آلرژن یا یک چیز خارجی داخل سیستم تنفسی شود، فرض مثال یک باکتری ترپ شده، مخاط است و یک بلغم تشکیل دادن، این کف رسپتور فعال میکنه. کف رسپتور میره به میدولا و کف سنتر فعال میکنه. کف سنتر وقتی که فعال شد، او توسط تنبیه عصب دوباره خود سیستم تنفسی را تنبیه میکنه. ما شما یک دیپ انسپایریشن میگیریم، یک شهیق عمیق، بعد از یک فورس اکسپایریشن یعنی یک زفیر با قوه که همی با نام سرفه یاد میشه. در درای کف چی رو سلفا با وجود میاد؟ علتش موجودیت باکتری یا کدام چیز دیگه نیست. علتش تنبیه خود کف رسپتورها توسط یک سلسله فاکتور هاست.
کوفاکتور اصلا مثلا هوای سرد بوده میتونه، او فاکتور مثلا تخریش خود سیستم تنفسی بوده میتونه. مثلا یک کس یک مرض تنفسی را سپری میکنه، همین قسمت های برانکاسایش ضعیف میشن، مثل یک زخم میشن. وقتی که با مجرد اندک تماس کدام چیز بهش میبینه، مثلا هوای سرد یک تماس بالا می قسمت سیستم تنفسی سرد می داشته باشه، سرفه را به وجود میاره. پس در این صورت چون یک اذیت کننده است به مریض، باید تداوی شود. کدام دواها استفاده میشن که به نام آنتی توسیف یا ضد سرفه یاد میشن؟ اول کودینش ما باید دارین، از جمله اوپیات هاست. اما اوپیات هایی که وقت از طریق اورال گرفته میشن، توسط کبد 90% تخریب میشه و تنها 10% جذب میشه، یعنی بایوابیلیتیش 10% است. کودین وقت شما میگیرین، مرکز سرفه نهیه میشه، در نتیجه سرفه به وجود نمیاد. دکسترومتورفان دوای دیگه است که یا مربوط خاندان کودین میشه، اما تاثیرات CNS که یک اوپیات می داشته باشه او را نداره، یعنی این را مختص ساختن تنها به خاطر سرفه. فول کودین هم از جمله دواهای دیگه است که مربوط کودین میشه. کودین گفتیم یک اوپیات ضعیف است، تنها 10% جذب میشه، پس بایوابیلیتیش 10% است. کف سنتر در خود میدولا نهیه میکنه، در نتیجه سرفه به وجود نمیاد، چون وقتی که پیام از خود کف ریسپتور به طرف میدولا میره و باید کف سنتر تنبیه شود، کف سنتر تنبیه نمیشه، چون توسط همین اوپیات ها این ناحیه هایپر پولارایز ساخته شده. شما مکانیزم عمل اوپیات ها را به یاد دارین طبعا. و این دواها باعث کاندیدیاز شده میتونه، یعنی باعث خشکی دهن و همچنان باعث زخیم شدن مخاط یا افرازات برانکاسا. چون شما سرفه را نهیه میکنین، اگر افرازات وجود داشته باشه و افرازات خارج نمیشن بلکه اونجا تجمع میکنن، آهسته آهسته زخیم میشن. به مو دلیل گفتیم که سرفه های مرطوب نباید تداوی شوند. دکسترومتورفان گفتیم مشابه با اوپیات هاست، اما تاثیرات CNS نداره، یعنی این مختص ساختن به خاطر سرفه. ما شما در بخش اوپیات ها گفته بودم که دکسترومتورفان و لوپیرامید مشخص ساخته شدن به خاطر چند فاکتور. دکسترومتورفان به خاطر تداوی سرفه و لوپیرامید به خاطر تداوی اسهالات، و اینا فقط کف سنتر در میدولا نهیه میکنن. تاثیراتشان مشابه به کودین است، اما فقط مختص شدن به خاطر سرفه. و میایم روی ریسپایرتری موکاس صحبت میکنیم، یا همین مخاط سیستم تنفسی. همین مخاط سیستم تنفسی چی است و چه وقت افراز میشه؟ مخاط سیستم تنفسی اکثرا ساخته شده از آب، یعنی امو عنصر عمده تولید کننده مخاط تنفسی آب است. اما این مخاط چگونه تکنس داره، یعنی ضخامت یا لزوجیت از این چی است؟ ضخامت از این مربوط میشه به گلایکوپروتئین ها، که این گلایکوپروتئین ها توسط دایسلفاید باند با همدیگر وصل شدن. یعنی در حالت عادی مخاط آب است و فقط یک چند دانه گلایکوپروتئین داره که دایسلفاید باند امو تکنس یا ضخامت فرش میدن و از آب تمیز میشن یا تفریق میشن. شما میبینید یک گلایکوپروتئین است با گلایکوپروتئین دیگه توسط یک دایسلفاید باند وصل شده، با این شکل دیگه گلایکوپروتئین ها با هم دیگر وصل شدن و یک شکل به مخاط میتن که تفکیک شود از آب. اما در جریان یک پاتولوژی تولید مخاط و همچنان ضخامت مخاط افزایش پیدا میکنه. پس در زمان یک پاتولوژی ما شما میگیم که آب زیادتر تولید میشه یا مخاط زیادتر تولید میشه و امی خود گلایکوپروتئین ها زیاد میشن و باند دایسلفاید زیاد میسازن. دلیل از این چی بوده میتونه؟ شما میفهمین مخاط در سیستم تنفسی به خاطر تولید میشه که سیستم تنفسی مرطوب باشه و همچنان اگر کدام چیز اجنبی درش باشه او را بیرون بکشن و هوایی که ما شما میگیریم باید وقتی به الویولی میرسه یا به ناحیه تبادل گازات میرسه باید حرارتش از لحاظ حرارت باید مناسب شود. یعنی اگر هوای سرد باشه در جریان نمی که از مخاط عبور میکنه باید مرطوب شود و همچنان به خاطر مرطوب نگه داشتن سیستم تنفسی مخاط وجود داره. اما در یک پاتولوژی اینا چرا زیاد میشن؟ فرض مثال یک باکتری در اینجا داخل شده و اگر امیر مخاط نگیره ای داخل سیستم تنفسی میشه، پس چی میشه؟ مخاط زیاد افراز میشه و سخت میشه. وقتی که مخاط زیاد شود طبعا فکر کنین به این اندازه میشه و همین باکتری را آهسته آهسته با خود میگیره. بعد از اون شما میفهمید در سیستم تنفسی یک برانکو کانسترکشن صورت میگیره. برانکو کانسترکشن چرا صورت میگیره؟ تا این کمی باکتری که توسط مخاط گرفته شده
در تماس سیلیه ها قرار بگیره. سیلیه ها طبعا شما میفهمین در قسمت داخلی سیستم تنفسی یا برانکاس ها سیلیه ها وجود داره. تا می باکتری یا می آلرژن کس و توسط مخاط محکم گرفته شده و تماس سیلیا بیاید و سیلیا با محرکات خودش که داره این به طرف بالا برانه تا اینکه به ناحیه برسه که ما شما با یک صرفه او را خارج کنیم. همین مکانیزم تشکیل بلغم و مکانیزم عمل مخاط و سیلیا هاست که اینا عمل میکنند تا اینکه اگر چیز اجنبی اول داخل سیستم تنفسی شود اول توسط مخاط گرفته شود بعد از یک برانکو کانسترکشن صورت بگیره تا همون چیز چسبیده شده به تماس سیلیا ها به بعد از اون سیلیا او را به طرف خارج بیرون بسازه. پس کدام دواها موکولایتیک هستند؟ یعنی دواهای موکولایتیک طبعا از نامشان معلوم است مخاط لایز میسازند، یعنی اون مخاطی که زخیم شده او را پس رقیق میسازند که ضخامت مخاط کاهش میتن. وقتی که ضخامت مخاط کاهش پیدا کرد طبعا آسان میشه اطراحش، چون بعضی امراض هستند که مخاط بسیار سخت میشه و توسط یک صرفه خارج نمیشه و مخاط دوجه محکم باقی میمونه. با دوای موکولایتیک برش میتین که امو لزوجیت یا سخت بودن مخاط از بین بره و توسط صرفه او آزاد بیرون شده بتونه. دواهای اسیتایل سیستین یا میتایل سیستین و همچنان کاربوسیستین که به شکل شربت ها وجود داره، شما اکثرا شاید در استفاده کرده باشین در زندگی روزمریتان. اینا موکولایتیک هستند. وقتی که به تماس مخاط قرار میگیرن امو باند سلفایدی را بین دو دانه گلایکوپروتین بر هم میزنن، در نتیجه گلایکوپروتین ها از همدیگر جدا میشن. وقتی که جدا شدن پس امو مخاط لزوجیت نمی داشته باشه و به شکل آب قرار میگیره. باز امو است که به شکل آسان اطراح میشه. ریسپایرتوری استیمولانتس دواهایی است که سیستم تنفسی را تنبیه میکنن، یعنی به این معنی است که امو قسمت CNS که در میدلا وجود داره و باعث کنترل سیستم تنفس میشه. این دواها بالای ازوجه تاثیرگذار میشن، بالایش تاثیر میگذارن و خود ریسپایرتوری ریت افزایش میدن. یعنی در شخص نورمال ریسپایرتوری ریت 16 تا 20 تنفس فی دقیقه گفته شده. وقتی که از این دواها یا از این مولکول ها و سابستانس ها شما استفاده کنید ریسپایرتوری ریت افزایش پیدا میکنه که دواهایش دوگزاپرام و کافین میباشه.